رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. مریم زنی خانه‌دار است که در 17 سالگی ازدواج کرد. در 18 سالگی اولین فرزند پسرش را به دنیا آورد. 2 سال بعد دومین فرزند متولد شد و در نهایت 27 سالگی تنها دخترش را به دنیا آورد. همسرش مهدی کارگری ساده در تعمیرگاه ایران خودرو کار میکنه. زندگی مریم به سختی سپری میشه. مهدی هرچند کارگری زحمت کشه ولی مرد بدخلق و بددهان و عصبیه. مریم بارها در طول زندگی مشترک 25 ساله خود با همسرش خونه رو ترک کرده و به حالت قهر به خونه پدرش رفته. اما هر بار با اصرار همسرش برگشت. این رویه تا 42 سالگی مریم ادامه پیدا میکنه. 42 سالگی هم میتواند سرآغازی برای یک تباهی ابدی باشد. مریم که حالا فرزندان بزرگسال دارد در پی رفت آمدهای مکرر به یک مغازه سوپری با صاحب اونجا آشنا میشه و کم کم به یک ارتباط عاطفی تبدیل میشن. این ارتباط عاطفی وارد رابطه‌ای سیاه شد و حالت نامشروع به خودش گرفت. حالا مریم با داشتن همسر و 2 پسر 24 ساله و 22 ساله و همچنین دختری 16 ساله با مردی 55 ساله رابطه نامشروع داره. رفت و آمدهای این زن خیلی وقته که به خانه این مرد که سالها پیش همسر خودش را از دست داده آغاز شده. مریم وارد بدترین مرحله شده. مریم پشیمانه و به شدت عذاب وجدان داره. این رو بعدها اعتراف میکنه. البته پشیمانی او سودی نداره، چرا که همسرش متوجه ارتباط او شده. مهدی به شدت مریم رو مورد ضرب و شتم قرار میده و به اون میگه تنها لطفی که در حقش میکنه اینه که به فرزندانش چیزی نگه. مریم برای طلب بخشش از همسرش التماس میکنه. در این حالت مزاحمت‌های مردی که در سوپر بوده برای مریم شروع شده و مریم رو تهدید میکنه.
در این زمان مریم میگه همه چیزو همسرش میدونه. آقای سوپری عقب نشینی میکنه، اما مریم که اعتماد شوهرش رو از دست داده دچار ناراحتی اعصاب میشه. خودش رو حتی بدبخت‌تر از چیزی که نسبت به گذشته بود احساس میکنه و شروع به مصرف داروهای اعصاب میکنه. در نهایت به فکر حماقتباری میرسه که خود به اندازه همون مرد سوپری درش نقش داره. تصمیم میگیره از اون انتقام بگیره. یه روز با اون تماس میگیره و درخواست میکنه ساعت مقرری در خانه‌اش باشه. مریم به اونجا میره. مرد سوپری که حسین آقا نام داره هم حاضر میشه. غافل از اینکه مریم خانم چه نقشه شومی برای حسین کشیده. اونها به گفتگو میشینن و مریم ناغافل با غمه‌ای که متعلق به شوهرش بوده به حسین آقا حمله میکنه و اون رو با چند ضربه از پا در میاره. خیلی طول نمیکشه که مریم دستگیر میشه و در واقع کمتر از 24 ساعت همه حیرت زده و شوکن. مریم خانم بدون اینکه به عاقبت 3 فرزندش فکر کنه دست به کاری بی تدبیر میزنه. مریم برای 3 فرزندش و شوهرش به راحتی اعتراف میکنه و همه چیز رو میپذیره. مهدی توان گرفتن وکیل نداره. مهدی به ملاقات همسرش نمیره و فقط فرزندانش به ملاقات مادرشون میرن. مریم دیگه توان دیدن اونها رو نداره. بالاخره اواسط تابستان 83 مریم اعدام میشه و این بود پایان تلخ یک رابطه اشتباه نسبت به مهدی. همسر مریم مدتی بعد تحت تاثیر مشکلات روحی شدید مهدی دچار ایست قلبی میشه و این رابطه شیطانی 3مین قربانی خودش رو هم میگیره. این باز پایان ماجرا نیست. علی پسر بزرگ خانواده هم مدتی بعد دست به خودکشی میزنه. رابطه شیطانی مریم و حسین به غیر از خودش 2 قربانی دیگر رو هم گرفت. این بود پایان داستان غم انگیز خیانت. زندگی باغی است که با عشق باقی است. زندگی باغی است که با عشق باقی است. مشغول دل باش نه دل مشغول. بیشتر قصه های ما از قصه های خیالی ماست. اگر فرهاد باشی همه چیز شیرین می شود. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید.